مثل الحال ما میبینیم در بعض خانه ها وقتی که چای ریخته میشه خرافات تماشا کنین، ولی در ما و شما یک شرکیات، یک خرافات به نهایت ترقی کردگی است که در باب شرکیاتش خیلی من به شما صحبت ها داشتم که کدام عمل ها شرک هستند. شرک باز از خرافات فرق میکند. دیدم چای میریزن، بالای چای ده خف میبراید، همون خف ها را حتی هم به انگشتاشون میگیرن، بالای سرشون ده میمالن، میگوید انا همین همش دولت است. این خرافات است، این عادی است، کاری عادی است، لیکن عقیده شما ده زلال دارد، عقیده شما ده زلال دارد. شما دیگر حلاوت ایمان چشیدن نمیتونید. یا در داخل چای یک شمع است، دیدین حرکت دارد، در حال زنها و فرزندای ما و شما که مادرهاشون تعلیم میکند، الکی میگن همین مهمان است، اگر خواهد و یا زیر کرپچه میگذارد نمی آید، اگر نخواهد همون شمع را به دستش میده میده میکند گویا مهمان نمی آمده باشد. اینم خرافات است. یا با طفلی ها، چی جوان دخترها و چی بچه ها با طفلی هاشون رفته در بالای کرپچه می نشینند، اینم خرافات است، اینم گناهگار می شوید. اینا باور کنین خنده نیستند، اینا را باید ما تعلیم دهیم. وقتی زن ما، خواهر ما، دختر ما همین عمل که انجام داد، گوییم که تو صد نامعقول کردی، تو با این عملت الکی فرزند ما را زهرآلود کردی، فرزند ما را الکی این بیماری نادرستی خطا گذرانیدی. یا نکاح را تماشا کنیم، ما و شما نکاح میریم، بسیاری ملاها در نکاح ها اشتراک میکنیم، وقتی نکاح کردند میگن دستاتون همه در بالای رانهاتون گذارید، یعنی دستاتون با یکدیگر بسته نباشد که نکاح این چی میشود، بخت این سیاه میشه. اینم دروغ است، اینم خرافات است. یعنی وقتی شوربا میارن، خوراک میارن، میگه یگان قلنفر بیار، میگه ممکن نیست. اینم از خرافات است. خرافات ها خیلی خیلی عالی رفته ایستادن، اینا را باید ما و شما باریزه بریم. من انشاءالله باوری دارم این جوانایی که شنیدن اونا عملیش میگردانند. شنیدن دیگر است، عمل کردنش دیگر است. شما را عملی بگردانید. یا در شب خانه یک همسایت برو، خود جرغات است، خود دوغ است، خود شیر است نمیدهد. الان که پروردگار چی؟ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون و یمنعون الماعون. یمنعون الماعون تحلیل همین را خوانید. پروردگار میگوید ویل برای آن انسان، انا همون چای پر عذاب برای همون زن و مردی هست که ماعونه را من میکند. و یمنعون الماعون چی از آب، نمک، آتش، گوگیر، شیر، بیل، هر یک اینا در ماعونه می درآید که در اینا بای و کم بغل محتاج هستند. یک بار شیر آوردن از خانه یک همسایه، در داخلش چند دانه گوگرچوی دیگه پرتافتگی بود. اینا همش خرافات هستند. اینا در بسیار احتیاط کنید. اینا اگرچه عادی میتوالد، عادی میتابد، لیکن حسنات شما را میخرد، نابود میکند، عقیده اسلامی ما را دور میکند. انا معنای خرافات سخن بی اساس، معنای مفلیس انسانی که در دنیا باشد مال ندارد، در آخرت حسنات ندارد، اینا میگن مفلیس. السلام علیکم داملای عزیز، من امام 5 وقته بودم. مرا قومم تهمت کردند که من در دکانم عرق میفروشم و در جای من دیگر شخص را امام گذاشتند. آیا من چی کار کنم؟ اگر امامی که عرق فروش باشد، اگر امامی که در امرهای پروردگارش بے پروا باشد، این گونه امام ارزنده محراب نیست. لیکن اگر مبادایی که این برادر میگوید مرا تهمت کردند، من چیکار کنم؟ بهترین صورتش همین است که مثل همون آدمای قطاری آمده نماز نخوان. وقتی در یک قومی که تو را تهمت میکنند، تو را سرزنش میکنند،
تو را بی قدر میکنن. الله که دیگر وقتی تو امام میشوی و نماز میخوانی در بین مردم الله که شک و شبهه پیدا میشود. از این خاطر بهترین صورتش همین است که کسی را که همان قوم که خود اختیار کردن بگذار وای نماز مردم خواندن گیرد، تو همچون یک آدم عادی، همچون یک نمازگزار از پس او نماز خواندن بگیر. این بهترین صورتش همین است. خواهی نخواهی. البته در دوستان خدا را حال یک برادر دیگر هم اون سوال در خانه باقی مانده است که خیلی آزارها دادن همون قوم، بس به واسطه چی؟ به واسطه که یک چند مسئله های فقهی را گفته بوده است که خیلی حقیقت دارد و همه اینا را پر را در من نویساندگی هست، لیکن به سبب که یک چند نفر دیگر در همون بین قوم بودن دیگر تهمت ها را در پای این بیچاره پیچانیدن و او را از مسجد پیش کردند. یعنی این گونه آزارها البته وجود دارد. باید انسان مسلمان هیچ وقت روح افتاده نشود. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، در کدام حالت جین در داخل آدمیزاد داخل می شود؟ یعنی این ما با یک بار دیگر هم گفته بودیم که جین در داخل انسان زمان می درآید، گفتیم یا در حالت ترس باشد. یعنی انسان وقتی که یک سخت می ترسد همون حالت در جین ها یعنی خودشان در داخل انسان جا کرده می توانند. یعنی وقتی که اگر جین در داخل انسان که در آمد حتمی این انسان بیمار می کند. یا در حالت شهوت که اگر خیلی شهوت انسان بلند شود در حالتهای همون خانداری که بازن می کند، همون حالت هم جین در وجود آدم داخل می شود. یا گفتیم وقتی که شما در بسترهایی که خواب میکنید شما عریان خواب نکنید. یعنی برای خودتان یک لباس در بدن داشته باشین. این بهتر است که شما در جایگاه خوابتانم یعنی با لباسهایی که سبک هستند و لباسهایی که شب خواب کنک داره ما و شما، اگر با این لباسها هم اگر در همون بستر خواب ما خواب کنیم انشاءالله این نیک است. و پیش از خواب حتمی برای هر کدام ما و شما وظیفه این است که آیت الکرسی، سوره های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله اگر خوانیم و در دست هامان بدمیم و در تمام بدنمان اگر مالیم انشاءالله دیگر جین نزدیک ما و شما آمده نمیتواند. شوی و نماز میخوانی در بین مردم علاقه شک و شبهه پیدا میشود. از این خاطر بهترین صورتش همین است که کسی را که همان قوم که خود اختیار کردن بگذار وای نماز مردم خواندن گیرد، تو همچون یک آدم عادی، همچون یک نمازگزار از پس او نماز خواندن بگیر. این بهترین صورتش همین است. خواهی نخواهی. البته در دوستان خدا را حال یک برادر دیگر هم اون سوال در خانه باقی مانده است که خیلی آزارها دادن همون قوم، بس به واسطه چی؟ به واسطه که یک چند مسئله های فقهی را گفته بوده است که خیلی حقیقت دارد و همه اینا را پر را در من نویساندگی هست، لیکن به سبب که یک چند نفر دیگر در همون بین قوم بودن دیگر تهمت ها را در پای این بیچاره پیچانیدن و او را از مسجد پیش کردند. یعنی این گونه آزارها البته وجود دارد. باید انسان مسلمان هیچ وقت روح افتاده نشود. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، در کدام حالت جین در داخل آدمیزاد داخل می شود؟ یعنی ما با یک بار دیگر هم گفته بودیم که جین در داخل انسان زمان می درآید، گفتیم یا در حالت ترس باشد. یعنی انسان وقتی که یک سخت می ترسد همون حالت در جین ها یعنی خودشان در داخل انسان جا کرده می توانند. یعنی وقتی که اگر جین در داخل انسان که در آمد حتمی این انسان بیمار می کند. یا در حالت شهوت که اگر خیلی شهوت انسان بلند شود در حالتهای همون خانداری که بازن می کند، همون حالت هم
جن در